35 مورد تعرض به زنان ایران، 35 مورد بدون شکایت. چطور ممکنه در چنین مملکتی 35 مورد تعرض داشته باشیم و یک زن حاضر نشه شکایت کنه؟ دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که خانواده قربانی به دلیل حفظ آبروی خودشون در خانواده و محیط زندگیشون روی جنایتکار سرپوش میذارن و با اون در واقع همدست میشن. چه چیزی باعث میشه که زنی که مورد تعرض و آزار و اذیت قرار گرفته سالهای سال تحقیر و توهین و تنفر از خودش رو با خودش به دوش بکشه و دم بر نیاره و جایی شکایت نکنه؟ چه چیزی باعث میشه؟ فکر نمی‌کنین ریشه در این اصل همیشگی داره که در گوش همه ما زنها از اول تا الان زمزمه کردن که ایس، ساکت، آرام، دختر فریاد نمیزنه، دختر داد نمیزنه.